من بیار یه تستم براتون بزنم. برمیگرد. بیار یه تستم براتون بزنم. برمیگرد. بیار یه تستم براتون بزنم. چی گذاشتی؟ ملت دلاور ببری چقدر گرفتم این بود چیزی ملودی سر چوب سی و پنج چهل و پنج این شیراز از من شرط نکنید. Oradan da bu kucu bir de. Bu.
حالا یه امشب بزنیم. ساعت سنتره است. نه آره نه فقط خودشو دیدی؟ سگ بعدش گوه نمیخوره سگ آره پدرسته گرد همه چیزی پوشنده تره چقدر نزدیک من 10 روز پیش 15 سفارش دادم یکی برام فرستاد. همین فرشادی همین تموم. دمت گرم آقا. قربونت برم دمت گرم. حسین آقا لاک بخواد که این از کلام ولی هیچی نبوده کلام نکرد. چرا باری؟ چرا؟ اینا چنده؟ یا 480 یقه دارم حراج شد. تک پوشا 280. شادی تختار بوده دانستانه تیشرت ها 280 هست. ولی یه بارسال دخته بودی بازار نزدیک اون تاکسی بود تک هشتاد حراج شد. تک پوشا 280. شادی تختار بوده دانستانه تیشرت ها 280 هست. ریدی هم بخیر ریدی دنده دنده یه
ریدی هم بخیر ریدی دنده دنده یه شنید ولی خواهد اینجا باز بکنن یعنی مثلا آرتین داری حوصله‌ام سر اگه زنگ میزنیم گوشی جواب نمیده نه